اولی شعر توحید باری تعالی. خالق عالم پاکن چه مٹھو درورا، یہ خبر حقن گوشکن صدق و باورا. ذره ذره عالما کل کائنات، یاد کند هر یکی به یکتایی داورا. هر کسی زاند که خود به خود هیچ چیز نبید، نقشی به نقاشا کیادی تک ظاهرا. تو کدی منکر سوهوی استاد مبی، چموت گنده مشتگو زاگین خنجرا. قالیا گنده گو عجب نقشه صورتا، بیگمان تصویر نبید بی صورتگرا. پدگر چه گامگی جو پدا مردا درست کند، هم پدا چاری تو در گیجید هشترا. خشتی بغیر از کالبا وت جوڑ نبید، دست معمارن چستکند برزین گوادگرا. گل گرا گیجید قیمتی سحت و زیوران، علما نقاشی کتا کلک زرگرا. کشتیا گنده گوزره موجان لی بکند، دست ملاها جل تک جهلان کنزرا. ماشین که کوه در رهان جست و خیز کند، ترمز و فرمان گفتگن دردین شوفرا. بوان کتابا و کاتبا شاباشی بکن، منشیا منوگر ببه وانه دفترا. سیل بکن دهره نقشیا با چشم خرد، خالق توحید نشان ایرند هر گورا. هنچ دولابا دور جند کسر کهکشان، روچ شب درکند المدام گشت و چکرا. شمس خاور که هر صباح ملکان سیل کند، نور و گرمی یدند عالم سارتین سنگرا. سرزمینا که رحمت باران سبز کند، بیا بچارا یہ سفره و پلیم پترا. وڑوڑین نیمک گو ہزار تام و رنگ بو، وڑوڑین نیمک گو ہزار تام و رنگ بو. تی دل حب و حق آوارینی ترا. آپ ہمیں یکم بزگین خاکی نوشکند، رنگ بو یک نهند هر گل گنجین کهچرا. نون حالان که فصل پاییزش لخت کند، وقت گوازینند برهنگا مثل بزگرا. خالقین دستانا برند برزا و کریم، پندگ لوٹند خالق صدگنجین درا. کیت به دستور مالکا لحر بخشین بهار، گل پدا پوشند پارگین پشکو چادرا. ابر نیسان که هر گورا بانجی بهرکند، سرپجین صحرا و تیاب لنجین بندرا. ترمپی که چکی در صدب گوهر جوڑ بید، دست دانا انت در صدب سازید گوهرا. کتره آپی که جهید از پشت پدر، برقرار آرام گرید بطن مادرا. خون بید رندا گوشت بید سائی مان بید، گڈ چار ماہا حکمت رب اکبرا. طفل نادان که که چرا 9 ماه سفر، صورت و پیکر ساز تک پیشا قادرا. دست و پا انگشت و زبان چشم و گوش و دل، بیدپ سوالا داتگند بنده پرورا. گریوگا لگید ماتی پستان دندپا، گریوگا لگید ماتی پستانا دندپا. سانها سوجدا تگ مچک شیر پیسرا، سانها سوجدا تگ مچک شیر پیسرا. هیچی گون نیستن که چرا دیرین منزلام، پاش و پادا که تو سردر و لخت و جاندرا. ربی روی دینیت رسکیدند اگل و هوشیدند، شاهی کند ملک یری کند تاجا برسرا. گڈگا روی دینیت خدا نخلی جوانبید، گومبرو کنٹو کنٹگو لٹو کوکرا. آدمی یکند شکل و آوازش یک نهند، مچ همی یکند گو 1000 قسمین سربرا. بیاروان بود که قدرت کارپد ظاهرند، چم و دل کورند اگلومد نیستن منکرا. و سرا چون چون جوڑ بندی نقش و نگار، قدرت دستن کار کن چیر و اندرا. کل همی یکی انسان ہے دستکارند وتی،
نیست دا کار و اختیار دست دیگرا. چون دو دل یک جاه پیم بید یکی سینه ها، چون دو دل یک جاه پیم بید یکی سینه ها، ساهدوان چون چونا تهند یکی پیکرا. ملک سردارا هر کجا گنده یک کسی، دود نهند دنیا یا دوشه یکی کشورا. راج مستر که دو ببند ملکا شور بید، شریعتا جائز نهند دوشو یکی همسرا. دو ببند شه آ ملک بید بے نظم و خراب، ظال بید حیران و دزورا کین شوهرا. خالق و مالک دو بید تینند عالمه، چوپگوم رفتار نکد دهر جنترا. وجروین گردون رواج یہ دابا نبید، پرکهیب جلوان نداد شمس خاورا. نظم و ترتیب محکمی رشتگ سستگد، پرشتگد قانون بکاب چونو چرا. کبتگد راچ گرگو برگز کندگا، گو ہزار چمای نگری سیاہین جنبرا. کاہی تاکی مکوچگو کوہسارا نرست، چمکی میواستا نجت لالین اخترا. باما پا بچکندگ شپ چادر سر نجت، چیر داد پیشانی گوتی بدر انورا. لنجی دریای بنزهین چمک خشک بید، گوب گنا استینا نجد برزین تیهرا. یکدم چه کارا کبتگد میزان حساب، بند بید گردش ماه و سالانی یکبرا. روچا پر راهانی سرا کافور نریتک، سیح شپا انکاس نجد مسکین ما پرا. ملگی کوش مکیلگان سیلیگ نیاتک، ملگی کوش مکیلگان سیلیگ نیاتک. کوردپان پر گول نداد کهرین سرسرا. بلبلا الهان و گلا گلنازی نکت، کمریا گلبانگ نجد سولانی سرا. سنبلا سیاه و ڈکمی ملگور نرست، سنبلا سیاه و ڈکمی ملگور نرست. نرگسا شپاسی نجد باغ خاطرا. ملک قواسان وجدلین دیوان نکت، ملک قواسان وجدلین دیوان نکت. مجلسان درگالی نکت کانین شاعرا. خاکا گو آب و آتشا پیوند نبید، ختم بید دنیا و نمن چیزی آخرا. یہ جہان نیستے پردگے پشتا رفتگت، بلکہ چنیستای نبید پیداگ بندرا. نظم و ترتیب یہ جہان راستین شاہدی، کہ خالق عالم پاکن چمٹو درورا. نقشی کہ عبداللہ جند پشت کاغدا، ود گواہند کے درچتگ نکے پارکرا. نقشی کہ عبداللہ جند پشت کاغدا، ود گواہند کے درچتگ نکے پارکرا. حلت حضرت رسول معراج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. در الف اول بگویم اسم اللہ احد، بی نظیر و بی وزیر و لا شریک و لا مدد. بے قسم باللہ کی یا رب نیسترا کفوا احد، صورت و شکل و مزاج و طبع ترکیب و جسد. تیترا نیستن خدایا مثل مانند و ولد، بی نیاز از زن و فرزند و باب و مام و جد. سے سنازے بھی ترا یا حی و قیوم و سمد، برقرار بادشاہی یا ازل تا کہ ابد. جیم جمال احمدی اول بمکہ سکہ زد، در گرفت نور نبوت شش جہات و چار حد. ہا حد شرق و جنوب و تاب بلقار بلد، غور و غزنین و بخارا بلخ و بازار مشد. خضر و خفچاک و سرسقلاب و ذوالقرنین صد. خی خلیفہ بعد حضرت چار کسند اہل رشد. ثانی اثنین از ہما فی الغار آغازی سند. دے دوم فاروق اعظم رکن دین مستند. ہر طرف مردار تن کافر بلا حصر و عدد. ذال ذو النورین والبرہان خلافت را سزد. ختن حضرت مصطفیٰ شاہ شہید و معتمد. رے رسول ابن امت حیدر صاحب خرد،
شاه مردان دائما بر کافرانت پر حسد زیب زور ذوالفقار پرک کت روح و جسد دشمنانی گردن آید توک حبل من مسد سین سلام الله و صلوات و درود بی عدد سین سلام الله و صلوات و درود بی عدد بر روان حضرت و اولاد و اصحابش رسد شین شب معراج پیغمبر عجیب و بلعجب لیلة الاثنین و 27 از ماه رجب شان سبحان الذي اسرى دلیل قول رب سوا صدا کد جبرائیل لیلة المعراج شب ایها الخلان تیبو مقدم شاه عرب و ضعیفانی مددگار احمد امی لقب گردش و سیلیگ که شاه قریشی منتسب تو تراز جنتا با زینت و زیبی عجب حور و غلمان و کسور و مایه ناز و طرب سندسی پوشان به کف کاس و کواریر ذهب زا زفر بالیم براکت واجه رام و ادب از جدی رنگ و زمرد زین و ماوایی نسب این عجب شکلیم براکی برگ رفتار و رسب سین یاکوت و زبرجد بال و ابریشم عرف غین غیاب گنجیم بهشتی چرتگد کاه و علف شهسواری رستگد بر دوروان شاه سلف حل پوشین تاجداری تاجی شکل شنگرف فی پرشته بر ادب ترتیب تن از راست و چپ گبتگد روح الامین واگی زربافین بکف دزجتگ روحانیان پتراک زنجیر طرف تاخت از میدان اسرا تا به ایوان شرف قافقلات قدسیانی سیل کد از سقف بام قلعه سبع شدادا صدره دار السلام کاف کمال و قلب رب واصلت بر وصل تام کاف کمال و قلب رب واصلت بر وصل تام سیل کد کون و مکان از پست و بالایی مقام بیتگد بالای عرشا گو خدایا هم کلام لام لواء الحمد چتری بر سر خیر الانام لام لواء الحمد چتری بر سر خیر الانام پاک دیدارا مشرف بید نبی نیک نام پنج نماز بید تک چه پنجاها مکرر بردوام می محمدی کد خدایا پیشوایانی امام جبرائیل گفتگد بوره گوهر گواپین لگام پیسرت پاکین پرشته چو جلو گیرین غلام نون نزول کد جبرائیل با براک تیزگام طرفت العین می پیش مسجد بیت الحرام نون نزول کد جبرائیل با براک تیزگام طرفت العین می پیش مسجد بیت الحرام حلقه اندر جنبش آید گرم تنجای منام و وجوبا ششتگند امکانی آلایش تمام مؤمنان بوان درودا بر رسولا المدام سید السادات زین الخلق فقر خاص و عام ہے ہمی ارزن منا درگاہ حی لا ینام کنت عبداللہ را مسرور با فوز المرام انت ربی انت حسبی لام الف یا والسلام کنت عبداللہ را مسرور با فوز المرام انت ربی انت حسبی لام الف یا والسلام حلت سیمی شعر انسان پیدائش اول یاد کنان رب الرحیما لطیف و حی و بیچون کریما صفات ذات بی مثل قدیما خدای پاک و دانای علیما بلندی داتگی عرش عظیما خداوندا به حق ها و میما به حق آل و زوجات حریما پناه از شر شیطان الرجیما هدایت ده صراط المستقیما نصیب از باغ جنات النعیما امان از دوزخ نار جهیما 200 مدح و درودن درفشانی به روح پاک ختم المرسلانی محمد تاج کل سرورانی نگین و خاتم پیغمبرانی ابو بکر و عمر فاروق ثانی غنی عثمان و حیدر هملهانی نپس گیرد جهودین کافرانی
جنا خطی فکرتاسا چنانی کلم کشی مکند انگشتمانی کنان تفسیر آیات قرآنی بروس کس مکند پر زندگانی پمال و منصب و زور و جوانی پریدونی سپاه و شوکشانی وفاداری نهند غدار فانی بغیر از ذات پاکا کس نمانی گوشان یک فن تفالی حرف و حالی برای غافلی مردان مثالی جوانی صاحب مال و منالی جوانی صاحب مال و منالی فریدون حشمت و رستم کمالی گنا گراماولین سرو نهالی نکه بندی یکن پم مهر و مالی چو بر یک بسترا بند جمع و جفتا الف در شاخ لاما بید نهفتا چه باد شهوتا غنچه شکفتا سر الماس مروارید صفتا چه پشت صلب مردا وقت کارا جنین سینه و صدر نگارا دعاب مختلف یک جاه دوچارا گرید در مات زهدانا قرارا پا حکم قدرت پاکین الها همی آب گوشت بید در 4 ماها به حکم قدرت پاکین الها همی آب گوشت بید در 4 ماها پرشته حکمت و فرمان شاها دمن در کالبا ارواح و ساها نویستند عمر و رزق و بخت و جاها مسلمانی و کفری رسم و راها 9 ماه گوست و فرمان خدا بید کنیزان ناگهان گوانکو ندا بید پرستاران گل و چاپ و صدا بید پسر از مادرا سست و جدا بید گزید یه دهر و کاین دور و باری پسر که تا به حد استواری شباب و نوجوانی و تیاری به میدانا حجبری بی شکاری اناگاها به حکم کردگاری 2-4 کب گو 1000 ناز نگاری غزال چین و آهو و تتاری گلی چو تازه برگ بهاری خدنگ از گمزه چشم خماری جوانا بر دلا لگن پکاری به حکم حکمت پاکی خداوند دین ماها گروچا سانگ و پیوند جوانا گو شکر گالین شکر کند پری رنگین دهن تنگین جگر بند چشام پیداگی بیت اولاد و فرزند همیشه نسل انسان تا که هر چند جهانا هر کسی گر شاد مانند اگر شاهنشه دور و زمانند اگر که خسرو کشور ستانند سریر و تخت و تاج و ترهانند اگر ادلاوری نوشیروانند غریب و بی کسی پشت و نوانند اگر چو رستما دهر نشانند مدامن جنگ و جان سوزین گڑانند اگر چو یوسفا انبر فشانند زلیخا قامت و آرام جانند اگر درویش و حاجتمند نانند غریب و وار و بی نام و نشانند اگر پیران سر یا نوجوانند تهارین کبر و کجگوری مکانند خدای قول و آیات قرآنند علیها کل من فی الارض فانند هما روز که رسید عمر حسابا حساب لوح محفوظ کتابا گزید یک گردشی چه آسیابا اجل برید حیاتی تنابا په حکم پاک رب مهربانا فرشته یرکپند از آسمانا پرید ارواح چه حاکین آشیانا گرید در اوج اعلایا مکانا پرید ارواح چه حاکین آشیانا گرید در اوج اعلایا مکانا کپید کالب ضعیف و ناتوانا تمام زور و قوت روچ جانا دو چما نور و گفتار از زبانا دو جاها در نهن در آجهانا جهنم یا بهشت جاودانا به حکم پاک رب العالمینا جنن مردی سری قبر زمینا دین غسل و نمازا دل حزینا کنن بیچارگا قبر و دفینا ملائک حکمت حق المبینا پدا کارند هما ارواح و گینا ملائک حکمت حق المبینا پدا کارند هما ارواح و گینا کننتی جست و نندنتی سرینا خدا تیکین تو پیغمبر یکینا
اگر بیتک چه قوم مؤمنین شتک در مذهب اسلام دین نبیتک راه شیطان لعین گوشید بی خوف ترسید این چنین خدا میگو شمی رب یکین پیامبر تاج کل مرسلین پیامبر تاج کل مرسلین محمد مصطفی شاه مدینه ندا کے جانب رب غفورا کنید کبرا فراخ و پرچنورا جنن تختی چمانند بلورا گوشنتی بوبس الى یوم النشورا جنن تختی چمانند بلورا گوشنتی بوبس الى یوم النشورا اگر بیتگ مدور زندگیا ہمیشہ میں گناہ و گندگیا بدانی ہوری و گورنندگیا نبی تک ذوالجلال بندگیا جواب داتے نکن شرمندگیا پا حکم حکمتیں پاکیں ودودا جننتی مسرا گرز و عمودا لحد تاریک بیت پر آس و دودا گشن پہلی و بند مانند مودا عذاب دن قیامت تا حمودا مسلمانان مدام بوان درودا بلے توبہ کنے اشتا فزودا حسد دا پاکنے مردان وجودا نصیب از جنتا نیستن حسودا قیامت تا کہ ہر کس محشرا بیت ہمیں روچ قدر یک نیزہ سرا بیت زمین تفسید تو مثل انگرا بیت جہنم عرش چیرا یک گرا بیت بہشت عرش یمینا ظاہرا بیت بس یہ کس مثل شمس خاورا بیت بس یہ دیم مثل ماہ انورا بیت بس یہ سح سح بمانند پرا بیت بس یہ تاج عزت بر سرا بیت بس یہ توک زنجیر مگورا بیت بس یہ خواجہ مثال نوکرا بیت بس یہ نوکر مثال مہترا بیت بس یہ کس جاندرو با سردرا بیت ہزاران پاد میں یک پاد سرا بیت تمام کار عدل و انصاف سرا بیت کسی کے منکرن صوم و صلاتا نماز و روچگ و حج و زکاتا دلی دائم حسد مانن تبراتا ہمیں درست کپن در غی چاتا نکو بخت گرن راہ نجاتا گروکی گے جنن پہلے سراتا روند ہر کسوتی کسر و کلاتا دگر گندن لکائے پاک ذاتا خدایا پروتی پاکی حبیبا ببخش بر حال عبداللہ غریبا خدایا پروتی پاکی حبیبا ببخش بر حال عبداللہ غریبا حلت چہارمی شعر دنیای بی وفائی جی شہر و کشورانی عجب زی ملین کلی چسکن چوبی نوایاں فریاد بلبلی آگرم بگان یلید و آکندگان مجن شد آزمان و موسم شادانی و گلی سرکت سمومی گوات و نهیبانی سرسرا رد کن بچار تمام گل و تاک سنبولی گردون سرا چو جلک و چرخا چکر رگند مردم چیا غرورن و نشتک پا غافلی ہر کس ہمی زمانگ مکران گندگند ہر روچ جنت ارادہ و شوری پا باطلی ای آدمی تو خاکی آسی تبی مکم چٹک ترا نزیبیت آواز شاتلی آ مردمی نهند که مدام کوتو کیسگند پوشید گورا سکندری پوشاک ململی نندی سرپا و جفت بروتی کتاب دند خرم دلن پواجه ازازیل همبلی مردم ہما کسند که خدای ترانگند ترسید چه قیامتا و نکند واب و کاهلی پهریز کن چه دروگ و زنایا و غیبتا مال حرام و دزی و مچانی درنگولی پتر و زکات دن تو نوارد پرز روچگا 5 وحد فرض و نفل گزارید پا کاملی دنیا فنا و آخرن تی بیل و ہمبلا واللہ یلان کشر نہن شیطان شاملی دنیا مثال پیر جنینی 1000 مکر ایار و ساحری چک هاروت بابلی پنگی گوپیت و وزمه و مودان کمند کند اینا خمار کند تو سیحمست و کنجلی گیجید گورا سمنبری سحتان و زیوران دستان یمانی مهرگ و دستین تلملی
چو چینی دلبران چم و ناز و کهیه بکند مالید زباد و عنبر و تاتار صندلی درنجید گورا ستاره و پلان و شمشکام لدید گو پن و هنی و مزواک و چوٹلی جند چمکی بگمزه و مردی شکار کند هوشا چه احمکانی سرا بار چو حتلی یک هفتگی دو هفته گو مردا تپاک بید مشغول کند پا پرنچگ و گوشکند و کلکلی دنتی تعام و شربت گندی کرامگند شیپید مشربتانی تها زهر کاتلی دنتی پنوشگ و سری چیر چند پا مکر دلا مبند پا آیا که دوستی نهندلی دنتی پنوشگ و سری چیر چند پا مکر دلا مبند پا آیا که دوستی نهندلی مردان گرید تو اشوه دند تو لفظ و قول کند مهلت کسا ندند پا مرادانی حاصلی دنیای زهرمان کتگین شربتا منوش ایرش مبر بچار و بریچش پا گلگلی سوچ پیر زالا پیش کپ و سونانی ود بده عاشق مبه پا گری و لاسی و کچکلی انا پری جهان فریبا ردا مور دستا مجن تو پوتی چمان پا پاگلی مردم پا مال و هستی و عمرا حواس مکند تیزن چو ملکمود تا هما نیش و چنگولی احمق هما کسند که گناه و ریای کند هر کس مناصفت بکند شهریگ و جنگلی هر کس خدای پاک حضورا برابرند سلطان و خان و بزگر و سردار حملی آخر خدا شمارا روچی سوال کند پرچه ورد درآمد مالا پا گوچلی نیکی عمل کنید که بکارا همای کید کارا نیت امیری و بری و سندلی در روز محشرا که گناهانی جست بید در روز محشرا که گناهانی جست بید قاضی خدای بید تو جزای دن پا عادلی آکس ما هجوم تها رستگار بید مرچی عمل بکن تو موبسید پا تنبلی مشکل همی که گوش ندارید کسی خبر یا رب منا پناه بده از جهل و جاهلی عبدالله ای بٹاک و مٹاکان چیا جنے نستن ترا بلاغت گفتار فاضلی عبدالله ای بٹاک و مٹاکان چیا جنے نستن ترا بلاغت گفتار فاضلی یا رب بحق احمد و صدیق نامور یا رب بحق عمر و عثمان و هم علی ما را ببخش و می پتو مات و کسان ببخش روچی که مچ بند همه گدیگ و اولی یا رب چه مکر شیطان و سکرات ساعتا ایمان من نگهدار و میلی منا پولی یا رب چه مکر شیطان و سکرات ساعتا ایمان من نگهدار و میلی منا پولی حلت پنچمی شعر انسان امتحان خالقا زیبدار این جهان بانی پادشاهی و مملکت رانی هفتپک آسمان نگهبانی یا الهی که نیسترا ثانی لاحق انتی ذاتا ثنا خانی مدح محبوب پاک سبحانی مدح محبوب پاک سبحانی مصطفی سردفتر نبی یعنی تاج لولاک عزت و شانی لائکن توصیف و ستایانی ہر چہار یاری گوہرند کانی من غلام آ ہر چہار یارانی ہر چہار یاری گوہرند کانی من غلام آ ہر چہارانی گڈ چی مدھا مشکل آسانی کب تگاں در تشویش و حیرانی گوش کنید بیلاں کے صحیح جوانی عبرت و گفتاری سخندانی گوش کنید بیلاں کے صحیح جوانی عبرت و گفتاری سخندانی چارتن تو قصہ کتابانی دل منی لبریز خیالاتان گوش کنید مردان می مقالاتان چو من از پیشی دفتران یاتان قصہ و تاریخی روایتان حضرت پاکی نوبت و دورہ نشتگد احمد سلطنت تورا حکم فرمانی جاریت فورا بستگد یاراں حلقہی دورہ مصطفیٰ شاہ لیلت المعراج
کل اولوالعزم مرسلانی تاج. هنچو که شمس خاورا تابان گوشت یک روچی یار و اصحابان، چو منا جبریلا خبر داتگ یک بری مارا گفتگو بیتگ، نشتگن روحانی ملک پاکین جمله کروبین چست و چالاکین، ایرجتگ قدسی پیکران انسان نیستند میں انسان دلا احسان. عادتند انسان جفا کاری کنت و بغض و مکر و گداری، خود ستایی و مردم آزاری ظلم و بیر رحمی و ستمکاری، نیستند انسان دل درار رحمی. عادتند انسان جفا کاری کنت و بغض و مکر و گداری، خود ستایی و مردم آزاری ظلم و بیر رحمی و ستمکاری، نیستند انسان در دلار رحمی. عقل و ادراک و دانش و فهمی گفتگو آهانی که باز بیتگ، سلسله دعوای دراز بیتگ، جبرائیل و میکائیل به انبازی هر دو به قصد امتحان سازی، ایرج داتگ مخطه دهرا آتکگن در باگی مدین شهرا. آتکگن در باگی مدین شهرا، مدین بازارا به جمهورا، گپ و دیوان از شاهی دستورا، جبرائیل همچو شکل رنجورا هنچو که ظاهر بیتگ دورا، جهجتگ دیوانی مڑا داران منگهانی صاحب دلیں یاران، معرفت اندوزین نکو کاران برتگش جبریل همچو بیماران، داتگش آپ و تام و شیر و نان، عزت و اکرامش کتگ مہمان. وشتگ بیمارا ای جوان مردان دل منی رنجور نیت وردان، از همی گرانی زحمت و دردان روچ و شب تران خار و سرگردان. زید کنید جهد مرکبات تازد پر من یک جوانی حیله سازد، نوجوان پادات کن سعید سالین همت انگیز و مشتری فالین، ترتن ورنا صاحب اقبالین گپتگش میکائیل طبیب چالین. نوجوان پادات کن سعید سالین همت انگیز و مشتری فالین، ترتن ورنا صاحب اقبالین گپتگش میکائیل طبیب چالین. ظاهر روحانی گشاد بالین مهترش پیش داشتگ مریض حالین، گوشتش بداناین طبیبارا درحکین مسکین غریبارا، قول مارا بصاحب ستار پر خداوند خالق و جبار، هر وقت تو درح کد می همی بیمار ما ترا بخش مال زر بسیار. چو دپا در راین طبیب ترزا گو شما اظهار کنا ارزا، یہ شمی بیمار مرض گرانند مشکلیں کاری نہیں که آسانند. چو منی طبی دفترا مانند هر کدام مرد که سینه بریانند، چمی پرخون و زار گریانند بخت بی صوب و سوتی تاوانند، شش پسر آئی زیر خاکانند هفتمی بچی راحت جانند خون ہما طفل درد درمانند. یہ خبر ہر جا اشتہار بھی تک مدین بازارا توار بھی تک، ہر کس پجوابا انتظار بھی تک یکی پا قربانا تیار بھی تک. چو دپا در رائی نکو خواہا بخت منی گمسار انتہے چاہا، تیر منا مانن در جگر گاہا، شش پسر پود بھی تک منی دراہا، چامپتن مرگا بیگت و ڈاہا، ہفتمی بچون دوسترن ساہا، از دل و جان و گین و ارواحا، رنگ و رخسار شرطرن ماہا، من رضایاں پا حکم اللہا چک پدائند پا خالق راہا. روز محشر کے دار و گیر بیت سرپ سرپ دورا مستدیر بیت، قاضی به هر حالا خبیر بیت، هر کسا بینا و بصیر بیت، چک منا بلکین دستگیر بیت، آتش دوزخ دفع دیر بیت. گوشتی پچوکا ای جگر گوشگ تلخندی زهرین شربت نوشگ، ماتم نیلین جامگ پوشگ کشتگین سولا دستوت پروشگ. چو دپا در کود کودکا جوابا زود کنو قربان کن منا بابا، جسم زانان که بختم بیدارند رب منی خونان وط خریدارند، الموت حق والعجر عند الله سرمنی وقفند بی سبیل الله. سرمنی وقفند بی سبیل الله مادرا پیغامان بده رندا، سرمکش فرمان خداوندا، گل اگر باغا سبز و صد برگند عاقبت دنیای وفا مرگند.
آخرا چون کت آگهی مردا صبر کت دنیای گم و دردا بیتک و تقدیر خدا خورسند گریتگین چمی زبه کت فرزند بال کتگ روحانی سبک بالان امتحان گیریں آدمی چالان شور کتگ عرش آشیان گیران بیتگن ملکوتی تمام حیران لائکند انسانا بصد تعظیم خلعتی زیبید احسن و تقویم تاج قد کرمنا بنی آدم زیبدند انسان سرا هردم آت کگد دریای کرم جوشا بال کتا پاکانی سرا ہوشا ما ہما نیکین وقت و ساعت تا سجدہ کپتم بر شفاعت تا یا الہی تی گم زدیم بندہ چو مکن آیا خار و شرمندہ دل پریشان و سرپرا کندہ قدرت رب حی و پایندہ بیتگند ہر ہفتین پسر زندہ قدرت رب حی و پایندہ بیتگند ہر ہفتین پسر زندہ دین پی دنیا یا خرامندہ پرگل و ناز و شاد و خندہ بس کنو عبداللہ نوی سندہ نکت پرداز و خوش چینندہ دنیا یک پیر زالی دهن گنده ٹگ و ایار و دل فری بنده ایمن چایا گوش گیرنده ای خدا بدکارانی بخشنده پرده پوشو کو در گشاینده تو منی رب و من تی بنده تو منی رب و من تی بنده حلت ششمی شعر رب دیدار من به ارواحا گران کیوم شکر و منتا باطنا تحقیق جزمان کبریای وحدتا هیچ نیاران خاطرا شکی خدای قدرتا بی مثالین قادری پاکن چه شک و شبهتا آی رحمت شاملند هر جا به حی و میتا سرمنی ندرند په اسلام و رسول سنتا میسرا آتکاک محمد از برای رحمتا پاکت از کذب و کلاگ و شیر و سحر تهمتا معجزین پرکانی آرتک بر دلیل و حجتا چار یارن مصطفی لاحق وصف و ستا اولی صدیق اکبر گم بزرگ خصلتا همنشینت حضرت در وقت رنج و راحتا عمرن دومی که مشهورت به نیکی عادتا برقرارت در خلافتا براه شریعتا عمرن دومی که مشهورت به نیکی عادتا برقرارت در خلافتا براه شریعتا حضرت عثمان به مردی و سخا و همتا گروهی برتگ از جهانا در حیا و غیرتا شاه مردان چارومیگند شاه تخت لافتا آی مدها کافین شان نزول حلعتا رب رضابات از رسول الله آل و اطرتا بعد از حمد خدا و مصطفی مدحتا گوش بدارد آکل مردان برای عبرتا کامل انسان زانند قدر انسانیتا آک حیوان نزان انسان قدر و قیمتا زد کند آگه ببت مردان چه خواب غفلتا زندگی مردان پولی توبه چه موت مهنتا ناگهان آکه چهارا بیگمان و بیگتا توبه توبه قبر ظلمات و عذاب و وحشتا الامان یا رب چه حشر و نشر گرانین دهشتا یہ حکایت در قرآن ثابت صد آیتا ما ہما روچا کہ مخلوق جمع بھی در قیامتا مچکن باری تعالی بی شمار خلقتا ہر کسی دل کپ بید اودا چہول و حیبتا ما تو پت چکا شزارند چک چماتا و پتا حق تعالی وات خبردارن دلانی نیتا آکے بی تک تابع نفس و ہوای و شہوتا دروگ دزی و زنا و مسخرا و غیبتا ظلم زور و نخوت و ناز و ربا و رشوتا کنت و بغض و حسد و فسق و راه بدعتا یہ تمام اودا گرفتارند به درد و آفتا دوزخی در دوزخا زار جنن و حسرتا ما نکت نیکی عمل دنیای دور و نوبتا غافل و مغرورتین شومین جهان مهلتا کافران نیستن خلاصی چه عذاب شدتا تا ابد در دوزخان مستحقا لعنتا ہر کسی کے داخل اسلام دین و ملتا
शक नहन पैगंबरान और रब वहदानियता आकसा अल्लाह बख्शी जागह दन जन्नता आकसा अल्लाह बख्शी जागह दन जन्नता रब हमोदा चिस्तकन बुरजा लवाए रहमता वद गुनहकारा माफ़ी दंच रहमानियता मा उम्मीदवारिन खुदा तई बारगाहा अलबता ये खबर हसन हदीसा चोब गश्तक हजरता महशरा मर्दों के गीशन जुस्त पुरसो जहमता दोज़खी दर दोज़खा बंतो बहिश्ती जन्नता जन्नती मशगूल बंद उदा बऐशो इशरता बज़्म बोपाम फर मुरादी लैबदारन लोबता जबरील बर हुक्म फरमान जलील उल कुदरता कैद बपेश हजरता दस्तान बंदी खिदमता या रसूलुल्लाह मरूची ब्या खुदाए दावता दर हजीर उल कुद्स बागा ब्या बखैर व सेहता या रसूलुल्लाह मरूची ब्या रब दावता दर हजीर उल कुद्स बागा ब्या बखैर व सेहता मुस्तफ़ा पोशीद पबाला दा खलीली खलअता इरकन बालाए फरका ताज महबूबियता सुंदसी सब्ज़े हुलल ज़ेबन हबीब कामता जबरील हश्तें बहिश्ता गांक जन सै कर रता मोमिनन ब्यायद मरूची जुल जलाल ज़ियारता जन्नती यक्के कनन शौरो तुपाको सन्नता जन्नती यक्के कनन शौरो तुपाको सन्नता गोम बहिश्ती हुल्लवा कायन बेज़ेबो ज़ीनता लको 24,000 पैगंबरन गो उम्मता जन्नती बोरान सवारन दर हुजूम व हिशमता पेसरन हजरत रसूलुल्लाह बशानो शौकता आई उम्मत पेसरन छा उम्मतानी निस्बता अर्श चेरा मुच्चबन बरकिरदगार हिकमता कुर्सियानो मिंबरान निंदन बकदर ताअता मुस्तफ़ा सल्लु अलैहि दर मुकाम कुर्बता अस्तमाम पैगंबरान बाला तरिन दर रुतबता हक तआला ये गोशीद अज़मन बलूटित हाजता हर कसी कार्य के कन लूटित करी हो उजरता चौगशंद या रब कतोवत आलम मैनीयता मा तमाम लोटे मरूची तई रज़ाओ रहमता तई लिखा तुन्निगी लोटे वसाल शरबता तो नगवश्ता आशिकां गिंदम मनादर जन्नता वादहा या रब वफा कं पेश बदार मारा वता तो खुदाए आलिम पाक च शिकलो सूरता पाक बेचून कन तजल्ली खल्क रो अज हालता पाक बेचून कन तजल्ली खल्क रो अज हालता ज़ाहिरा गिंदन जमाल पाक रब्बुल इज़्ज़ता बेमिसालो बेजहद बेचून बेकैफियता मस्त बन मदहोश बन रब लिखा इल्लता साते पुर्रें कपन दर बेहुशी व हैरता कसरो बागम बेखयालन बेखुदन आसाहता चा मजन चम्मीन जनाम बेतरानगन आम मुद्दता हर जुमे गिंदन खुदावंदा बकदरे कुवता नौजवानन निश्तगन दाइम बेनाजो नेमता ऐमनंत उदा च मरगो दर्द रंजो इल्लता ता अबद ऐशे तहायन बेजवालिन दौलता अर्ज अब्दुल्लाह येशन गो रब हय्यु साबिता दस्त बंदां पेश पाकि मुस्तजीबा खलवता मानदारी ए खुदाया तई अजाब ताकता फरवती शान रहीमी व रसूल बरकता जन्नतुल फिरदौस गुलजारा बकम में किस्मता मानदारीन ए खुदाया तई अजाब ताकता फरवती शान रहीमी व रसूल बरकता जन्नतुल फिरदौस गुलजारा बकम में किस्मता तई मुबारक के लिखा हो तई दोस्त माही तलअता तई मुबारक के लिखा तई दोस्त माही तलअता हल्लत हफ्तम शेर आखिरत सफ़र रोची के मई बदन तह खाको गिलान बीत हर ची के माकुता हमें यक यक अयान बीत या रब बख्श बंदे मिस्कीन व आजिज़ा रूची के सरगिरे सफर आजहान बीत बेचार आदमी के अगर ता 1000 साल जिंदग भी बीत तो ऐश तहा कामरान बीत हम आक़िबत के नौबत कैद कूचो लड्ड गए बादर्द रंज गम च जहाना रवान बीत मर्दम च मर्ग फिक्र गमा भी खबर मबीत उम्र हिसाब मौत रसग नागहान बीत आसा हता के खे तजलो वक्त बीत तमाम यक लहजा पश्त पेश नबीत यक दमान बीत
مردان دروچ زندگیا کس هوس مکند، آروچ کید که فرق و جدا جسم و جان بید. هی که وحد کید که میی بدن گلیم، مگندلان کپید تو بسی ناتوان بید. می سنگتان که حال گریت رسم و گندکام، رنبی رسید تو یک دیگر رنبی روان بید. آکس که می عزیز و گموار و مهربان، در جستجوی دکتر و ملا تچان بید. وحدی کپید پمی سر و شکلا طبیب چم، گندید که حالی پر خطرنت بدگمان بید. جنتی دوای سوچن و پولانی لالچا، کپسول و قرص و شربت و دارو دیان بید. ملای کید مطره و تسبیح و جبها، زیر بغل کتاب و عصایا جنان بید. شکرانه هی گریت و بسی ٹک و ٹاک کند، تعویز و بندیدن تو دعایا گوشان بید. ای کل خیال باطل و وسواس حیلیند، مرگ دوا کجا پدم و منتران بید. قوم و قبیله گٹ و پریشان و فکرمند، بارین که عاقبت پچه حال و چسان بید. در مدتی که شکلی گشید پیشی حالتا، ارغوانی رنگی گوشه زافران بید. هنچو مرز وجود تها سخت کن اثر، از لاغری چو رشتگ پیما کتان بید. لب خشک و سینه تنگ و بدن سست و ناتوان، بیورد و واب و دیمی گلین لیموران بید. کاریت غذا چه هر طرفا مرگ شرطکا، کاریت غذا چه هر طرفا مرگ شرطکا، ای کشتی بدن زرل اونجا پرشان بید. جان کندن نشان و علامت پدید بند، خون در بدن چه مرگ لوارا خوشان بید. آیگ روگ ملائکتانی که بید شروع، چم یک کشا گشنت و نظر کنت بیان بید. چو چانگا بدن ملک الموت پنجگا، خرد و خمیر بید تو بسی جد کو جان بید. یا رب مدد ببخش که سکرات ساعتا، تصدیق دل مطابق قول زبان بید. ساعتا که نک چو ڈلا خشک و زهر بید، شهد شهادت کلمه در دهان بید. القصه روح و جسم سدند با هزار درد، جوهان خلاص بید تو جدا کاهدان بید. صحبال کن چو مثل کپوتا از این بدن، آتکا کجا پدا همه آشیان بید. مانید قفس خرابه و خالیگ و خارزار، بی قدر و بی نظافت و بی انان بید. بی قدر و بی نظافت و بی انان بید. ساگر پلید تو بد عملنت ایری بارت زمین، گر پاک بید بلند تر از آسمان بید. لوگا توار بید که فلانی نمن تو شد، فریاد و شور و گریه و زار و فغان بید. دختر از این طرف چه غما های های گرید، چانی مگا پسر کف دستا مشان بید. هم خوابه عزیز چه رنج جداییا، سینه کباب و عرصی چه چمان رچان بید. مردم مگرید پکس وتی واسطا بگرید و بس، هر کس همی پیاله زهرا چشان بید. برات و گوهار و قوم و قبیله عزیز و خیش، آسیگ و دردمند همه خاندان بید. پیشی دور و نوبت و باریگ بیت بدل، گویا تهار و تنک زمین و زمان بید. کشند لباس و قیمتی چیزان چه می گورا، تحلیم بدن مشول تگین جامگان بید. ای وا که کبر اولی شب چون نوش بید، ای وا که کبر اولی شب چون نوش بید. بزما خلاص کن تو بزیر دلان بید. بید تک د دوشیگا و تلوگا و ای شپا، تنها بکنج کبر مسبزین سکان بید. غسل و نماز و قبر و کفن پرس و فاتحه، پر قسمتن کسی که چه بی قسمتان بید. کوها میرید تو جونی شگالان شام بید، آپی کپید تو در شکم ماهیان بید. کاین پواس پدریا منکر و نکیر،
ایمانی جست بید تو بسی هین نهان بید که این تی خدا نبی چه کسی تو چی دینیه مومن جواب دن تو منافق نشان بید هر کس جواب دن په درستی نجات بید آیه سرا عنایت حق پاسبان بید ذکر و نماز و روچگ و حج و زکات و نفل گرد آچو فوج و آچو ملک در میان بید کس که شر جواب ندند گرز وارد سرا کبری پر هنگر و آس و دخان بید بدبخت کبر بید چو ترونی چو دوزخا نیکانی جاه گم پل و گلان گلستان بید پرسا جننت و پاد کننت مدتی گوزید هر یک پکار و خدمت ملک و مکان بید روت هر کسی چه میتی پکر و ترانگا کندید تو گپ و جنت گمان بی گمان بید وارث په مال جست و پدا که تو جا که جنت جنگ و جدل بسی سر باغ و دکان بید ما کٹتا په خون و جگر مال و عاقبت جاه و ملک و مال گنا دیگران بید چمای مال جست و حساب و کتاب بید عیش و مزه گوارس و بیگانگان بید چکچو نهند که نفل و دعای بکند پتا مردی گیرید جنین و پدا شو کشان بید غیر از عمل که پشت کپیت واسط مردما دنیای مال و فایده یکسر زیان بید مردم مرید تو پشت کپیت نام نیک و بد خاکین بدن پدا ته خاکان نهان بید چمانی پیگی مور کپند تو گوشت و پوست و رگ ورد و وراک کرم و دد و لولکان بید اعضای سڑن تو بند بند جدای بند ای جسم زور من کفی استخوان بید سردیر که چه گردن و گردن چکو پگام از یک طرف سگس طرفی ساغ و ران بید دنتان رچند تو سرین و برید مهره مهرگا هر پرخاک و هر نلوکی سرمدان بید وقتی که چند سال گوزید دهر گردشا نام روت و بی پد و هم بی نشان بید کبرا جنن په خاطر خشت و بطانگا از خاک مرده زینت بادگیر و بان بید دور زمانه باز گوزید چرخ و لیٹکند دور زمانه باز گوزید چرخ و لیٹکند حامین و بشر بید و بهار و خزان بید تا روز محشرا که فرشته به امر حق سورا دمید تو نیست و فنای جهان بید بار دگر که سور دمید چست بید جهان قالب درست بید تو پدا روحی مان بید میدان محشرا همه کاین تو مچ بند او دا یکی غمی و یکی شادمان بید روچ که تو مهر بید سر بانا چو ملیا 10 سال تا پیمان تو آتش پشان بید مین مسرا گردن تو زبان خشک بید دپا دل موچ بید جگر چو کبابا برجان بید دل موچ بید جگر چو کبابا برجان بید وشتن تو هید بند چرا روچ دراجیا هر نیمگا عرق چو تیابا تلان بید یکی دپاد پشت و یکی کند و یا کمر لحتی دکو پگان و بسی بکوران بید آکس که نیک نیت و پابند مذهبند عرش عظیم چتری سرا سایبان بید جنت ما عرش راستی کشا واسط صالحان سنگار بید تو بوی چه مسکا زران بید دوزخ که جند به خشم خدا لاگی سرگام هر کس گوڑید تو جانی چو بیدا درهان بید او دا که مرسلانی دعا نفسی نفسی اند هر نیمگا فغان امان الامان بید غیر از رسول پاک محمد که در سجود فریاد رب امتی امت کنان بید ای بی وفا رسول دلا نارضا مکن پرچی که بی وفای سزا سخت و گران بید پاکی رسول چادر لمبا یله مده هرچی سدیت رسول رما گار و زیان بید او دا بسی امیر اسیر و حقیر بید آقدی مثل تیر چه بیما کمان بید ماهین جبین
بسی چه خجالت سیاه بید، سیح باز بید که دیمی چو ماها ترپان بید. چک از پتاش زار و پت از چک و جن فرار، هر کس وتی مصیبت و حولا حلان بید. کارند فرشته دفتر و آمال نامه ها، کارند فرشته دفتر و آمال نامه ها، هر نیک و بد صغیر و کبیر اندران بید. مومن پر راست گرند دفتران پگل، کافر په دست چپ پد پشتا گران بید. میزان عدل حق ارساتا تیار بید، اعمال وزن و نیک و بد امتحان بید. نادان که مردمانی دل رنج و قهر کند، بزرگ خیال کند که مدام پهلوان بید. ای عاجزین بشر که پهوی دلا پبی، ای عاجزین بشر که پهوی دلا پبی، او دا ترا کجا دل و تاب و توان بید. دل سینه ها سدنت و رسند گٹ حکیا، وحدی توار گوانک فلان ابن فلان بید. کهیت هر کسی دو شاهدی گو از فرشتگان، یکی سرند یکی چو پسی سردیان بید. پیغمبر و فرشته و آزا گواه بند، قاضی قدیر و با خبر و رازدان بید. پروردگار محکمند ظلم جاه نهند، حق و حساب بید تو عجب چه کتان بید. کٹی پسی اگر پستم کانٹیان جتگ، آ کٹ حق جوست و پد از کانٹیان بید. کشن پذر ذره بدیان و نیکیان، از یک سری سبک سر دیگر گران بید. هر کس که آیی طاعت و نیکی قبول بند، هر کس که آیی طاعت و نیکی قبول بند، چارو چی شدت و غضبان در امان بید. هرچی که بد نصیبن و مردودی بند عمل، بدبخت و سیاه روح و ذلیل و نشان بید. ای بزدگی حریص مور مال مردما، یا ذرهی حرام چکوهی کلان بید. ودا که زر و سخر و درم نیست و ملک و مال، حقدار حق پرکنگ از نیکیان بید. 700 نماز رو پا یک ذری پنچکی، هنچو بزان معامله صلح و تران بید. نیکی اگر شتن تو سرا دینی منتگند، دینکار بار جرمی سرکو پگان بید. هرچی دیه پر راه خدا باز و کم ادا، او دا پتو چه دوزخ باپا نوان بید. آجاگها بسی متکبر ذلیل بید، بی بندرین گدا چو شهنشاه و خان بید. هر کس که بد زبان و دلازار و ظالمند، سیده پا دوزخا چو سگا گرکان بید. لیٹند حجاب و پردگ و بس اهل نام و ننگ، سرپوش دیر که تو چوبی پردگان بید. بازی بزیر ستر خداوند پرد پوش، سبزین لباس و سندس و استبرقان بید. آروچ عجب گران و خطرناک و مشکلند، لطف خدا گون قهر خدا هم انان بید. قهر عذاب انگر گوارید پا کافران، قهر عذاب و انگر گوارید پا کافران، رحمت پا مومنان چو رگاما شلان بید. مردم نزاند که ادا کجام طولیا کپید، هرچی که قسمت و کرم مستعان بید. هرچی که قسمت و کرم مستعان بید. بنده گناهکار و چه رب با امیدوار، دل مانگند که رب پا کرم مهربان بید. بندن پدا پا دوزخ پشتا پل سرات، دراج و سیاه مثل تهارین شپان بید. هنچو که زهم امید رها تیز و بارگند، هنچو که زهم امید رها تیز و بارگند، پربازیا گشاده چو پراهیم پڑان بید. هر مومنا به قدر عمل نور دند خدا، از پیش رو و راستی کشا شهمگران بید. نوری منافقا په کلاگی رسید تو زید، رسوای بید تو نوری پدا مرمران بید. هر کس په قدر قوت توحید کند گذر،
بازی چو مثل برق و گروه کاغوزان بیت، بازی چو مثل برق و گروه کاغوزان بیت، رنبی چو باد و سرسر و رنبی چو شهسوار، لحتی چو پا پیاده و لحتی کپان بیت، لحتی پنندکایی و لحتی پدیم پچیر، لحتی چو مثل موکو و مورا سران بیت، لحتی سوار ساٹ تگین ایدیان بیت، آکندگا چو کهسری بانزا پران بیت، بازی گوزیت و تشتش و چون بیت بدن، روکی جهنم شرران پیلوشان بیت، هرچی لکشت جاگهی گرمی جهنمند، هرچی گوزیت بهشتی بلندی مکان بیت، لحتی چه مومنا که چه پهلا لکشتگند، هر یک به قدر جرم و گناهان سوچان بیت، آخر به فضل پاک خداوند مهربان آزاد بیت تو داخل باغ جنان بیت. رب مومنان مدام نسوچید که چون مبید، از کافران په مومن رنداشگان بیت. ادنا بهشتیا که خدا فضل و جود کند، رب کریم و فضل و کرم رایگان بیت. دنتی په 10 برابر دنیا مجنتا، هور و قصور و پرسمرین بوستان بیت. گنده مجنتا که بسی مرد بینوا، سالون که بیت تو ملگ و پلین گدان بیت. بس پیر مستمند و کهنسال و نامراد، جنتی بهشت بو و پدا نوجوان بیت. دیکین جنین گو چل و کجین کومپ و کامتا، پادا که یرکم بهشتا کسان بیت. حسرت پما کسا که ابد در جهنما، هنچو که مرگ زنده متسیخ و جلان بیت. چمپر خون حدی چو آسای بند تمام، گومار و زیم و سلسله و انگران بیت. زقوم و وارت ریم گلاتی تو آب جوش، چیرا رچند همیه که دپی ایر بران بیت. هر لحظه جان پوستی سوچیت رب قدرتا، آ پوست جاگه دگه پوستی رودان بیت. مجده پما کسا که چه آسان نجات بیت، گهور و نوریان پا گلی زان پزان بیت. نی مرگی پر نی واری و پیری نی درد و غم، معیش و نوش و ناز تها جاودان بیت. رب راضین چه آیی و آرازین چه رب، الله فضل وان سرا مهمان بیت. گندیت جمال پاک جلیلا به چشم سر، دیوان و گپترانی گو پیغمبران بیت. آروچ عجب مبارک و وشند که جنتا، آروچ عجب مبارک و وشند که جنتا. مهمان بهشتیان تو خدا می زبان بیت. کایند گلو مبارکیان هر درا ملک، هر یک سلام و تحفه و ٹیکی رسان بیت. ربوت سلام دن پا محبت بهشتیان، ای نعمتی که لذت روح و روان بیت. کینت مشت خاک و بنده ناچیز و ناتوان، هرچی که رب حکمت و حکمت چنان بیت. بازند گناه و گنش و بدی می ولی یقین، بازند گناه و گنش و بدی می ولی یقین. دریای لطف و رحمت حق بیکران بیت. عبدالله یہ جهان نمانید به هیچ کسا، نودی که روچی زید چو پشما شنان بیت. رهجو که اولی شد سرگبتگن پدی، گڈی گلگ پرند هما کاروان بیت. هانه مسافران و تی گمزیریا کنید، کند پشت پدا شمی غم و دردان وران بیت. بار گناه مگردن و رهدیر و ترسناک، رهچون بغیر توشگ و بی آپدان بیت. جاهل سهی نهن چه کجا عقل و هوش کند، جاهل سهی نهن چه کجا عقل و هوش کند. هرچند اگر نصیحت و پند و بیان بیت. گفتار سعدین که رزین تگ روان بودا، تا شرح فارسی به بلوچی زبان بیت. گفتار سعدین که رزین تگ روان بودا، تا شرح فارسی به بلوچی زبان بیت. حلت
هشتمی شعر قیامت. حمد گویم مر خدا را هر زمان و هر مکان، پاک و یکتای جلیل آی امر کن فکان. قل هو الله احد نیست کسا شک و گمان، رب قدرت تان بچاره چون جوڑین تک جهان. بحر و بر و جنگل و لنجین زمین و آسمان، مشرق و مغرب جنوب و قطب هفت اقلمان. درچکدار و مور و مار و مرگ و ماهی انس و جان، پشت آپا پرشی کرتک سرزمین گو مردمان. مهربانی بادشاهی پرده پوش بندگان، راهی داتک میسرا پیغمبر آخر زمان. مصطفی سردار عالم تاجدار مرسلان، عرشیانی آشنایند خاتم پیغمبران. لیلت المعراج حضرت باورند ما مؤمنان، قاب قوسین رسد قدر دو هم جفتین کمان. ای حکایت ثابت مردان به آیات قرآن، رب دیداری بچمان دیتگد بی کیف و کان. خاک پای حضرت باتند فدا می جسم و جان، محشر گپ و بیان انگوش بدارد آکلان. خالق پاکین کلامند کل من فی الارض فان. هر کسا روچی چکنٹا بالکن روح و روان، سی برا سورا دمید بر حکم امر ظلمنان. یک بری مدهوش بند رندا مرند اهل جهان، غیر ذات ذوالجلالا کس نمانی زنده جان. آسمان ترکی چدارا خطب بی دور زمان، راه دن ریح العقیم رب چو پاکی حکمتان. راه دن ریح العقیم رب چو پاکی حکمتان. کوه چو پژما چست بند دریا هوشند اندر نهان، یه زمین پراهین چو فرشا گوکی مان نیز در میان. مغربا هیکی ببید از مشرقا هستند عیان، حق تعالی گوانک جان سی نوبتا کیگن جهان. کی مروچی بادشاهین لاحقین صد فخر و شان، کس ندند آیی جوابا جواب دند ود که منان. پادشاه هم محشر بر کل خلقا حکمران، مهتر اسرافیل به فرمان خدای مهربان. سیم رندا که دمی سورا برای مردگان، کل عالم پادکید مبعوث بند در یک زمان. مچ بند واسطه حسابا محشر پراهیم پدان. قدر میلی روچ اوشتید برز بالای سران، دوزخا نزدیک کارند گو جهان سوچین جلان. یه زمین تفسید چو تینا گرم ترید آزمان، سر جو دیگا کل کٹنتو من چو پیگا بنجوشان. سر چو دیگا کل کٹنتو من چو پیگا بنجوشان، گوشت ترسا کر بند تو گنگ بند هارین زبان. پیر بند کودک چو بیما کمپتر رن نوجوان، رب فرمانا پرشته زیت کارن دفتران. مومنان راستا دیان تو دست چپا کافران، گوانک بید هر نیمگا بیا ای فلان ابن فلان. عدل میزان تها کشند بدی و نیکیان، جنتا نیکان بران تو دوزخا شومین بدان. الامان یا رب چرا روچ عذابا الامان. عجب روچی که هر کس از وطا بیگانگن، همچو مستا بی و تو بی حالتو دیوانگن. کشکین نیکیانی دفترانی وانگن، می مدد آروچ لاپا مصطفی دردانگن. امت پشت و پناهن همچو شیرا پانگن، از شفاعت رسولا هر کسی دل مانگن. هما روچند که هر کس بیدر و بیچارگن، هر کسی لاپا جگر موچند و دل صد پارگن. صالحان گپ و گزار و کندگ و شاکارگن، ظالم و بدنیتان فریاد و زار و نارگن. تاب تگین پلکان چه سوچوکین جهیما آرگن، بی زکاتانی کشو پیشانیگان پردارگن. آسنی توکان بدانی گردنا مانارگن، پهل بندن دوزخا پهلی که صد دشوارگن. همچو زحماتی زنو مانند مودا بارگن، دوزخی ترندین جلان همچو رگاما گوارگن. هر کسی بر قدر توحیدا گوزی چار ره سرا، پرکهی اودا جنن مانند برک انورا. پرکهی همچو سوارا یا چو باد سرسرا، پرکهی کیموش و گوکوند گوزید هم آخرا. پرکهی کیموش و گوکوند تو گوزید هم آخرا.
پرکهی رودیم پچیری چا تماما رنترا دوزخ دوت و بخاران سودکگان مثل پرا کل کارارو چلاپا حکمت شاهنشهن هر کسی چودا لکش جاهی مسجین تهن آک چا پهلا گوزن آیان بهشتا جاگهن اود حالا هیچ کسی هنی ادا معلوم نهن بس کن عبدالله بیانا گوندگرو کلکا بدار جاهلی مردانی دیما گوهری گالا مگوار بس کن عبدالله بیانا گوندگرو کلکا بدار جاهلی مردانی دیما گوهری گالا مگوار پرنمو ترمپا چه پیمان نرم بن سیاهین تلار پرنمو ترمپا چه پیمان نرم بن سیاهین تلار جنپگین شیران کیا دید تک پادات کا کشار سورگ و سنگ و سک و ریکان کجا سبزید بهار ربنا فاغفر خطایانا قنا من حر نار ربنا فاغفر خطایانا قنا من حر نار حلت نهمی شعر حج سفرنامه لبیک لا شریک لک ای شاه برقرار اهل ثنا و نعمت و فرمان و اختیار تی حق شکر ادای نبید دست هیچ کس تی نعمت از زبان بیانا نبید شمار گو صد زبان به هر سر مو گر 1000 سال گو صد زبان به هر سر مو گر 1000 سال شکرا گرین یکی نتوانین چه 100,000 وش گوشتا رسول کریما که ای خدا ما عاجزی وتی ذاتا ثنا گذار سبحان من یمن یؤتی ولا اله سبحان من یمن یؤتی ولا اله الا هو الذی خلق اللیل والنهار پیداورند که کوشش بنده کجا رسید همراه اگر مبید کشش لطف کردگار خاک حریم کعبه و دربار مصطفی الحق کجا من ناچیز و خاکسار از پیشنا به فضل خدا تا به زاهدان یک روچیا شدیم به سواری بنزبار از زاهدان به مرکز تهران پا بالیا رفتیم 2 ساعتا پا تمنا و انتظار حجاج بیت منتظرتن در فرودگاه سرشار از محبت و سرمست از این خمار میقات حج که راه سرندیمی منزلا پیشا برای بستن احرام بند تیار کشند گورا گناه لباسان دوخته سر لخت باد و جامه فقط چادر و ازار بعد از ادای سنت احرام زدت بند لبیک لا شریک گشان بالیا سوار لبیک در جواب خلیل به اذن حق کرتی برای دعوت حج در جهان توار گوانک از خلیل و آیی رسینک بگوش خلق اندر جهان به مشرق و مغرب جلیل کار من چی گوشان چه لذتی آساحتا که بیت تیار دیم پجد خروشان و ره سپار پاد در زمین پاک کپیت مرگ دل به شوق جنت بال در قفس سینه بی قرار جنت بال در قفس سینه بی قرار گنده که هجوم زمره و شاک پوج از راه بر و بحر چهر کند و هر کنار خلق خدا به حکم خدا بر در خدا کاین چه روم و بربر و فیلیپین و زنگبار از مصر و شام و مغرب و ایران و ترکیه از هند و سند و کابل و کشمیر و کندهار مرد و زن و سیاه و سفید و فقیر و میر زیبا و زشت و برز و پٹک و عزیز و وار کل به امید مغفرت و رحمت کریم کاین به خاک بوس زمین حرم دیار معلوم بید به حالت احرام سر عشق هرگز نکند عاشق شوریده هوش و سار شیدا گو جفت چادر و چرک برهن سر نعر جنان و رقص کنان در هوای یار
گاهی پا کشت و چکر و گاهی پا درک و دور، گاهی پا کوه و دشت و بیابان و ریگزار. نی تهل و نی تکبر و نی جاک و نی جدل، نی جرم و نی جنایت و نی جنگ و نی شکار. خوشبو ممش، بغل متراش و سرا مپوش، ناخن مگیر و ریش مرند و سرگ مخار. روز دیگر روانه بید کاروان عشق، از جده دین پا مکه به اخلاص و انکسار. وحدی که در حدود حرم مانگوزان بند، دیما روند فرشته رحمت پا گیر و دار. اندر بغل گرند پا محبت پیادگان، رندا گرند پا مهر و وفا دست هر سوار. ناگه مناره حرم پاک بند پدید، پر عرص بند چه حب و گلا چشم اشکبار. آواز ذکر و ناره لبیک بیت بلند، جکسید چه شور و ولوله ها چرخ زرنگار. مهمان به میزبان حریما گرند پناه، هنچو که مرگ رود به کدوگا گرید دوار. نی فکر جسم و جانو نی پروای نام و ننگ، آشفت حال و زار و کفن پوش و مردوار. ماوت نیاد کگین وتی مارا صلح جتا، ماوت نیاد کگین وتی مارا صلح جتا. هستین کریم دعوت وانا امیدوار. کاین پا پتری به در خانه خدا، کاین پا پتری به در خانه خدا. شرمنده و خجل که بسی زرتگی میار، نور جمال کعبه که یکدم ظهور کند. پاتو جنن و تا پچراغا پا استرار، با صد نیاز پیش خداوند بی نیاز. ترند به دور کعبه پاکیزه 7 بار، ترند به دور کعبه پاکیزه 7 بار. سی گردشا به شوکا کنند رمل و کوپگو، گردا کنند پا صبر و سکینه تواف 4. هر مرتبه کنند حجر الاسود سلام، بوسند پا آرزو و تمنا پا گیر و دار. مقصد رسول پیروی و رب طاعتند، مشتاق وصل یار جنند بوس بر جدار. دستا مشند به رکن یمانی پسد ادب، گریوند میان رکن و مقاما پزار زار. یا رب نظر بکن و تیشان کریمیا، می گندگی گناه و بدین خصلتا مچار. ما را بده نیکوی دنیا و آخرت، ای رب مستعان و قنا من عذاب نار. از فتنه زمانه و از شر هر شریر، ما آتکگین تی لوگا پنهگیر و تی میار. رنده روند پا پشت مقام خلیل آزود، رنده روند به پشت مقام خلیل آزود. وانند نماز واجب و طواف بی مدار. سعی صفا و مروه کنند 7 کرتا، ای هر دو از نشانی دین خدا شعار. اوشتند په هر کوه سرا رو به قبله ها، اوشتند به هر دو کوه سرا رو به قبله ها. وانند دعا و ذکر و مناجات بار بار. کوه صفا به اول و مروه به آخرا، درکا میان هر دو نشانان کنند گذار. تراشند سرا و جان لباسان گورا کنند، آزاد بند چه بندش احرام و کاروبار. دارید کسی که نیت افراد یا قران، جلیت و تا به حالت احرام یک قرار. هنچو که روچ 8 ذوالحج بیت پدا، اندر میان پوج کپید شور انتشار. هر کس که تراشتگی سر و احرامی پچ کتا، احرام بندید از حرما چست و استوار.
مچ رواندیم په منایا په قصد حج، سرخ و سفید و زرد و سیاه، مرد و زن اوار. لبیک ورد بعد نماز و به هر سحر، لبیک ورد بعد نماز و به هر سحر، وحدی گروه بند به گروه دیگر دوچار. یه ظهر دانک فجر نهم در منای بند، رنده روان به جانب عرفات کوهسار. عرفات رکن اعظم حج شریعتا، بیت رب پاک رحمت اعلان و اشتهار. در وقت ظهر جمع کنند فرض و ظهر و عصر، ما بین هر دو فرض مکن نفل زینهار. تو هر نمازی آوتی وحدا بکن ضرور، وحدی نکند امام حرم رکعتان چار. بعد از نماز کیت عجبین کیف و حالتی، نالید به پیش پاک خدا هر گناه کار. انبوه فوج عاشق و شیدا به صدق و شوق، دستان پلوٹگا پا کریم مادیند شهار. هر نال پر حرارت و هر گریه سوزناک، هر نال پر حرارت و هر گریه سوزناک، هر آه آسپاره هر چشم آبدار. یا رب توی رحیم و گنه بخش و مهربان، یا رب توی کریم و خطا پوش و پردهدار. ما آتکگی مقصر و محتاج و بینوا، پر عیب و روسیاه و گناهکار و شرمسار. ما تیگورا پا منت و باهوتی آتکگیم، از دست نفس و جور گناهان کتک فرار. ما لاحق عذاب و سزاییم بغیر شک، تو اهل فضل و بخشش ای رب بردبار. یا رب کرم بکن پوتی دوست امتا، می دشمنا مکنگل و شادان و مجدوار. ما را رضا و رحمت جنت بکن نصیب، ما را رضا و رحمت و جنت بکن نصیب. از دوزخ و غضب بکن آزاد و رستگار. دریا به جوش کیت کرمه چو گشید کریم، پیش پرشتگان با مباهات و افتخار. دریا به جوش کیت کرمه چو گشید کریم، پیش پرشتگان به مباهات و افتخار. چارت منی غلام و کنیزان چه هر طرف، هر قوم و هر قبیله، هر ذات و هر تبار. نیک و بد و امیر و غریب و گدا و شاه، در یک لباس جنب میدان یک دگار. شوری در رنگ و سردر و پالخت و دردمند، گو ریش و مو و ناخن و چهره پر از غبار. دور از عزیز و خیش و جدا از عیال و اهل، آواره از مکان و محل و دیار و یار. کل آتکگم به درگه من سر براستان، کل آتکگم به درگه من سر براستان. امیدوار و بیدر و باهوت و توربار. یه درگهی که کس پی یکی میچدا نروت، هر چون پرگناه ببید تو میار بار. شاهد ببید که من همگی بخشتن تمام، طاعت قبول و عفو همه جرم عیب و عار. قربان پر لطف حق پاک خداوند مهربان، هورا گشید که برگل و سبزه و سکن بگوار. یک مخلصی که حجی قبولند پا بارگاه، درستان قبول کند پا کرم حی پایدار. شیطان که کن نظاره طوفان رحمتا، بیت خسته حال و بزگ و بیمار و سوگوار. بعد از غروب حرکت کن لشکر خدا، واپس به سوی مزدلفه شاد و کامگار. وقت عشاء ادای کنند مغرب و عشاء، در مشعر الحرام گرند آشپا قرار. در صبح عید زود گزارند نماز فجر، اوشتن برای عرض نیازا به بامسار. آزات بند چه بند بدیان به فضل رب، کوپک سبک چه جرم و گناهانی بر دوبار. روش در نیاد که انگت و دیم پا منای روند، با طالع و مبارک و با بخت سازگار. با طالع مبارک و با بخت سازگار.
پیش از زوال عید بجن گردی جمره ها، با 7 سنگریزه به شیطان سنگسار. قربانیا بکش سر مودان برو بسا، پچان بپوش و فکر جنینا دلا میار. 3 روز یا 2 روز دیگه روز که لیٹ کند، کو 7 سنگ بجن هر سین جمار. در روز عید تا که 2 روز دیگر ضرور، در روز عید تا که 2 روز دیگر ضرور. چستا برو پکاوه دیدار زیبدار، بیتا بکن طواف زیارت پکست فرض، بیتا بکن طواف زیارت بکست فرض. سعی صفا و مروه بکن واسطه ختم کار. مردان حکیم حکمت و کاران عجب مبید، هر کاری عین مصلحت نزد هوشیار. شاید برای عبرت و تنبیه غافلان، اندر منا نمونه محشر شد آشکار. در روز عید جمعه و بعد از نماز ظهر، در روز عید و جمعه و بعد از نماز ظهر، در سال 395 گون هزار، آسی منای مچ و بزین خیمیان کپید. رو تاب گنبد فلکا شعله و شرار. مردم چه خوف و بیما پکوها برند پناه، بازی مزیر شعله آتش سوچید چودار. بازی مزیر چرخ و بسی زیر پای خلق، بیت اندران هجوم لگد مال چو پتار. آساحت آس حول جهنم بیاد کید، آتش جنگ زبانو کو لگید پا گمگمار. هر کس چه خوف قهر خدا دست بر دعا، رو تا به کوه گردنه یا گرمی و بخار. هر کس به فکر نفس و چه هر شخص بی خبر، هر کس به فکر نفس و چه هر شخص بی خبر. همره جداز همره و بیزار و همشزار. تا بعد عصر آس مرید خلق بود کند، دانا گرند چه ای خبرا درس اعتبار. تا کس مکن غرور و ببید ظاهر و عیان، جبار بی نیازی و شان سیله و ندار. گاهی پر لطف دند چمن زیورا نصیب، گاهی پر لطف دند چمن زیور نسیم. گاهی به قهر باغ سرا دیم دند لوار، گاهی زمین خشک و خرابا بهار کند، گهتر و تازه گل و پلان کند پلار. یا رب به حق رحمت عالم رسول پاک، یا رب به حق سوز دل آن بزرگوار. هر مومنا که آس منایی کتگ نگاه، فردا چه حول و آس جهنم نگاه دار. القصه روز رخصت بیت الحرام کید، هر کس چه بیم هجر پریشان و دل پگار. هر کس چه بیم هجر پریشان و دل پگار. گردن پگرد که خانه کعبه پا الوداع، با گریه بند گو ملتزما سخت همکنار. نوشند پا صدق و نیت نیک آب زمزما، با حسرت از حرما در بند خسته و نزار. شکر خدا مناسک حج ما کتند ادا، داریم دلا بسی هوس شهر نوبهار. شهر مدینه مرقد پاکیزه رسول، دائم ز ابر رحمت حق سبزه و مرغزار. سنگ مدینه گوهر و خاک مدینه مسک، باد مدینه رشک دل نافه تتار. بوی مدینه داروی دلهای دردمند، باد صبا کرم کن و بویی به من بیار. خوش منظرن مدینه بازار و کوه و کور، جان پرورن مدینه صحرا و درچک و دار. شاه مدینه فخر همه برگزیدگان، دارید په میسرا حق احسان بیشمار. چو گشته آ رسول معظم حبیب رب، امی لقب قریشی نسب و هاشمی تبار. هر کس که حج بکند و منی زیارتا مید، بر من جفای کند همه مرد نابکار. در شاهراه رابع و مستور تا که بدر، گنده 1000 قافله قطار در قطار.
در بدر بدریان کنن زیارت و سلام، جانش کته پر راه رضای خدا نثار. وحدی که ذوالحلیفه حد رسید گلگ، دیمای کیت نسیم دل افروز خوشگوار. این بوی کاروان تتار است یا بهشت، یا بوی دلنواز و شبستان و شهریار. شاهی که آیه صدق رسالتا کتگ بیان، از روی معجزه شتر و سنگ و سوسمار. از یک اشاره ماه فلک بی دو پاره یا، ردکگ به مثل ریگ روان سکگین تلار. ردک به مثل ریگ روان سکگین تلار. بهتر ز عرش و کرسی و کعبه علی الیکین، حضرت رسول مرکد و نورانی مزار. هنچو که بام قبه خضرا شروع کجند، از دست بیدلان درکید صبر سرمهار. با آه و ناله دیم دین تحفه و درود، بر چهره اشک شوق تچانند به مثل هار. ای دل بزان که ای حرم پاک حضرتن، هر لحظه گشت کن په ادب نیلگی حصار. وحدی رسه به مسجد نبوی به صدق دل، او دا نماز نفل تحیت اول گزار. در مسجد رسول نمازی په نیم لک، در مسجد الحرام نمازی په 100,000. رندا برو چه روزه پاکا کمی کنار، رندا برو چه روزه پاکا کمی کنار. گون 100 ادب منظم و بیبرمش و بی توار. دیما بکن په قبر مطهر نظر بزیر، گو احترام عرض سلاما بجا بیار. یعنی که السلام علیک ای رسول حق، ختم پیامبران و رسولان تاجدار. هر لحظه السلام علیک ای نبی پاک، سردار کائنات و گریبان غمگسار. هر بار السلام علیک ای حبیب رب، خاک در تو روشنی چشم روزگار. تا محشر السلام علیک ای شفیع خلق، روچی که تی شفاعت بیت هر کسا پکار. کایند پذیر بیرک تو انبیا تمام، تی امت امتانی تها سنگل و سگار. وحدی سرا بره په شفاعت مسجده ها، برزا ندای کند ملک آفریدگار. چسکن سرا که ما نکنی نارضا ترا، چسکن سرا که ما نکنی نارضا ترا. ما بیتگین تی عرض و نیازانی ذموار. هنچو بزان که حضرت محبوب زندگینت، اشکن تو دنت جواب سلاما پسد وقار. هر بی ادب رسول گورا جاک واک کند، سرپد نهند عمل همه برباد بند تو گار. هر کس که پشت حجره صدا بلند کند، هر کس که پشت حجره صدا بلند کند. نادان و بی شعور تو بی عقل چو حمار. رندا بده سلام و دعا کن به پیش حق، رندا بده سلام و دعا کن به پیش حق. بر روح پاک حضرت شیخین همجوار، شیخ المهاجرین و امام المجاهدین، صدیق جان نثار ابوبکر یار غار. حضرت عمر خلیفه ثانی پناه دین، اسلام زور و قوت و پاروک سرمچار. گڈا بکن زیارت اصحاب و اهل بیت، در جنت البقیع گو عثمان نامدار. رندا مجاهدان احد حمزه امیر، ام نبی و غازی میدان کارزار. سلع و قبا مساجد احزاب و قبلتین، هر یک رسول پاک قدمگاه و یادگار. ما درست کتن زیارت و هر جا کتین دعا، یا رب امید و آرزوی بندگان برار. پر نفعی معامله، پر برکتی سفر، پر سوتی تجارت و پر حاصلی کشار. روز فراق حضرت خیر الانام بیت، در چشم اهل شوق چو سیاهی شپاتهار. تا ود بزان که بلبل مسکین چه حال بیت، وحدی جدا بیت چه گلاسین پرسخار. تا ود بزان که بلبل مسکین چه حال بیت،
وحدی جدا بی چو گلا سینه پر ز خار. هاشا مثال بلبل و گل هم ادب نهند، هاشا مثال بلبل و گل هم ادب نهند، بلکه مثال ذره خاک و فلک شمار. یا رب مکن تو این سفر آخری سفر، قسمت بکن زیارت حرمین بار بار. ای مومن ای معامله یا تنبلی مکن، دنیای دور زندگی یا نیست اعتبار. عبدالله از شرارت شیطان و نفس شوم، پیش خدا پناه بر و دست دعا بدار. یا رب چه شر فتنه دنیا و آخرت، ما را نگه بدار و گنه جمله درگذر. ما را ببخش و می پتومات و عزیز و خیش، اهل و عیال و هموطن و قوم و رشته دار. یا ربنا فصل وسلم على النبي في كل لمحة عدد القطر في البحار، مع آله الكرام وأصحابه العظام، ثم المتابعين وأحبابه الخيار، والأنبياء ومن معهم والملائكة، في كل طرفة عدد الرمل في القفار. حلت